بسیار ضرر دارد که ایران از ما شیعیان استفاده میکند. به خاطر چی؟ به خاطر اهرم فشار بر دولت‌های منطقه، فقط به خاطر حکومت ایران، به خاطر این که شیعیان باید در داخل پاکستان سرکوب بشوند، چون شیعیان پاکستان عددشان زیاده، میلیون ها عدد، 10 میلیون شیعه هست اونجا، و اینها برای یک اهرم فشار بر علیه دولت پاکستان تبدیل نشد. اینها بسیار کشتار شدند و علتش چی بود؟ علتش انقلاب آقای خمینی بود. خب این پس مرجعیت سیاسی ما سبب کشتار ما شد. این خب اما مرجعیت سنتی ما، آقای خویی مثلا، آقای وحید خراسانی، اینها چی کار کردن در برابر این مرجعیت، این آغاز وهابیت جهادی بر علیه ما؟ اینا اصلا نفهمیدن، شاید تا الان هم نفهمیدن که علت چطور این وهابیت به وجود آمد. آخر سابق شیعیان را نمیکشتن. دههای 70 میلادی بگردید، 60 میلادی، 50 میلادی، 40 میلادی، 30 میلادی،